داری بشه و حتی ایجاد بشه، این بود که متاسفانه اصطلاح شناسی خدمت بچه ها آموزش داده نمی شد و بچه ها وارد مقطع ترم دو می شدن و گراس آناتومی، بافت‌شناسی جنین و یک فضای پیچیده و گیج کننده ای به سر می بردن. حتی متاسفانه جزوه هم در اختیار دانشجو قرار نمی گرفت که اصطلاح شناسی از اون بخونن و اینطوری بود که مثلا اساتید ترم اول میگفتن شما ترم دو باید استاد بهتون یاد بده و ترم دو که میرفتین استاد میگفت که باید ترم یک بهتون یاد میده. به خاطر همین الان شاید این بار سومین یا چهارمین دوره ایه که داریم برگزار میکنیم این گروه از کلاس ها رو، که البته این کلاس اصطلاح شناسی امروزه و فردا بابت معرفی درس آناتومی که چجوری آناتومی رو بخونیم و بحث پیچیده ایه. در خدمتتون خواهیم بود، بسته به شما داره. اگر دوست داشته باشین ترم پیش دوستانتون استقبال کردن، علاقه من بودن کلاس همون ادامه پیدا بکنه و باشون ادامه دادیم، اندام سرگردان و جنین هاشون رو کامل دور کردیم، خب در جریان هستین که اندام سرگردان بافت نداره، وگرنه بافت هم باشون کار میکردیم. حالا این ترم ببینیم شما چجوری، انشالله که از کیفیت کلاس راضی باشین و کلاس خوب باشه. خب به یک جمعیت مناسبی رسیدیم، من صفحه دوباره شیر بکنم. بزرگواران همه صفحه من رو دارین دیگه، اگه صفحه من رو دارین دوباره یکی دیگه بفرستین که دیگه شروع بکنیم دیگه. اصطلاح شناسی آناتومی باید ببینیم. بسیار عالی. خب بسم الله الرحمن الرحیم. خب من شروع میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. من امیرحسین محمدزاده هستم، دانشجوی مقطع اکسترنی پزشکی و خب امسال شاید سومین یا چهارمین دوره‌ایه که داریم خدمت دانشجو هستیم بابت تدریس آناتومی و مقدمات اولیه آناتومی. خب این جلسه امروز مال دوستانیه که ورودی ترم دو هن. یعنی اگر بزرگوارایی هستن که ترم یکی هستن، ممکنه این جلسه چندان زیاد براشون مفید فایده نباشه. بزرگوارایی که قرار این ترم آناتومی اندام سراگردن و از ترم های آتی آناتومی قلب و سایر آناتومی ها رو بخونن، این کلاس براشون مفیده. ولی اگه احیانا ترم یکی هستین میتونید استفاده بکنین از کلاس، ولی بیشتر به درد ترم آتیتون میخوره. البته این موضوع برای دانشجوی کاریکولوم سبزواره، اما خب دانشجوی جای دیگه ممکن ترم اول اندام و سرگردان هم داشته باشن، بهتر بگم از گروه گراس آناتومی کلاس داشته باشن، خب طبیعتا این کلاس حتما براشون مفید خواهد بود. خب مسلما حجم اصطلاحات آناتومی خیلی زیاده، من اینجا اصطلاحات پرتکرار رو حتما ازتون داریم صحبت میکنیم در موردش و بهتون قول میدم که این اصطلاحات تو مدتی قرار این ترم بخونید بیش از 100 بار خواهید دیدشون، براتون تکرار میشه و حتما حتما در امتحانتون به شکل غیر مستقیم ازشون سوال خواهد اومد. و اگر این اصطلاحات رو بلد نباشین انگار زبان آناتومی رو بلد نیستین و عملا انگار ول معطلی. خب شروع بکنیم بحث، و بحث ما از اصطلاحات پوزیشن یا موقعیت شروع میشه. نگاه کنین، ما توی محور مختصات میگفتیم اگر بخوام یک نقطه ای رو پیدا بکنیم، خب باید بیایم سر خطوطی رسم بکنیم، محور ایگرگ، محور ایکس، و بعد میگفتیم بر اساس این خطوط ما میایم و موقعیت این نقطه رو پیدا میکنیم. در مورد انسان هم همینه. یک دوره ای، مثلا فرض دوره ای میگم فرض نزدیک 100 سال قبل، زمان داوینچی، حتی زمان بوعلی و اینها، ساخت هر ساختاری که کشف میشد میومدن و به نام اون دانشمند میذاشتن. مثلا یک مثلثی که در شکم، مثلا مهم نیست دقیقا بدونیم چیه، بهش میگن مثلث هسلباخ، اسم قدیمیشه. ولی الان جدیدا چون این مثلث در ناحیه کشاله ران واقع، خب کشاله ران میشه اینگوینال، بهش میگن مثلث اینگوینال. به خاطر همین اینها اومدن گفتن بیام اصطلاحات رو ساده سازی بکنیم و یادگیری اصطلاحات بسیار دشواره اگر بخوایم هر اصطلاح به نام یک دانشمند بسازیم بشناسیم. از ویژگی های مثبت علوم پایه که هستیم و ازش لذت ببرین همینی که اصطلاحات آپدیت شدن و تصحیح شدن. وارد فضای بالینی میشین، شما کلی سندروم دارین، کلی بیماری دارین، همه به نام دانشمندان و حفظ کردنشون سخته. اما خب نکته مثبتی در آناتومی، ما میایم محورهای رسم میکنیم و بر اساس این محورها خب ما میگیم که مثلا شونه کجاست. اما اگر دقت بکنین ما تو صفحه دو بعدی بحث نمی کنیم. فضای ما یک فضای سه بعدیه. پس من اگر بخوام یه خط عمودی بکشم، خب یه خط عمودی که دو بعدی میشه چطور سه بعدیش میکنم؟ میام و میگم یک صفحه دارم. اوکی، پس چون فضا سه بعدی شد دیگه من خط ندارم، صفحه دارم. حالا صفحاتی که بدن
میان به بخش های مختلف تقسیم میکنن و قرار اینجا باهاش آشنا بشیم. صفحه اولی که من اینجا تعبیر میکنم بدن رو مثل یک سیب به دو قاچ یکسان تقسیم میکنه، صفحه ساجیتال هست. صفحه عمودی هست که میاد پایین، بدن رو به دو نیمه راست و نیمه چپ تقسیم میکنه و دقیقا این دو نیمه قرینه مثل سیبی که از وسط دو نصفش کردیم، بهتر بگیم نصفش کردیم سیب از وسط. پس این صفحه ساجیتال جو نامش اومده، بدن رو به دو نیمه راست و چپ تقسیم میکنه، هر دو نیمه کاملا قرینه هستند. قبل از اینکه بریم سراغ صفحات بعدی، من در مورد این موقعیت آناتومی خدمتتون توضیح بدم. موقعیت آناتومیک موقعیتی هست که ما تمام ساختارهای آناتومی رو در این موقعیت بررسی می‌کنیم. یعنی چی؟ یعنی می‌خوام یک انسانی بیاد کامل واسطه، خب بدن خب طبیعتاً باید برهنه باشه در آموزش آناتومی، و کف دست‌ها باید روبرو باشه، این قشنگ کف دست‌هاشو باز بکنه، دست‌ها به بغل چسبیده باشن، البته کف دست نباید چسبیده باشه، کف دست باید به جلو باز باشه و خب به روبرو نگاه کنه. البته ما الان به خاطر اینکه بهتر صفحات رو بفهمیم داریم از نمای مایل نگاه میکنیم، خاطر همین شما اینطوری میبینید، اما نمای آناتومیک کامل طرف روبروی شما قشنگ فرد ایستاده کامل، شما داریم باش چهره به چهره و کف دستش به طرف شما باز شده که به همین شکل داریم میبینیم. پس پوزیشن آناتومیک چیه؟ فرد ایستاده است در کمال آرامش، داره به شما نگاه میکنه و از اهم مهمتر کف دست ها بسته نیست، مچاله نیست، کف دست ها بازه و به طرف شما دیده میشه. پس این شد صفحه ساجیتال. دیگر دیگه صفحه ساجیتال رو تکرار میکنم، صفحه که دقیقا ما رو به دو نیمه متقارن تقسیم. صفحه بعدی با نام این ویروسی که امروز باش درگیریم هم نام، صفحه کرونال. چرا بهش میگیم کرونال؟ چون این صفحه مثل یک تاجی روی سر میشینه، مثل یک تاج. بدن رو به دو نیمه قدام و خلف تقسیم میکنه. طبیعتاً بزرگوارا به نظر نیمه قدامی و خلفی مشابه هم و متقارنن؟ نه، به دو نیمه غیر متقارن تقسیم میکنه. و خب این میشه صفحه کرونال، صفحه که بدن رو به دو نیمه قدام و خلف تقسیم میکنه و خب اینجا مشاهده میکنیم. و صفحه بعدی بهش میگیم صفحه هاریزنتال یا صفحه افقی که بدن رو به دو نیمه فوقانی و تحتانی تقسیم میکنه. خب بزرگوار تا اینجا سوالی ندارن از صفحه ها؟ خب یک بزرگواری میگه صدا مشکل داره. صدا مشکل داره؟ ضعیفه؟ چجوری صدا؟ خب میگن نه، مثل که صدا مشکل نداره. اون بزرگوار مثل که فقط خودشون رو دارم مثل گویا مشکل داشتن. خب سوالم که مثل که گویا ندارین، انشاءالله خدا شکر براتون تفهیم شد. خب چقدر چک؟ 28 نفر داریم. خب حالا ضبط میشه، واقعی دوستان میتونن ضبط شده رو ببینن. بریم و سراغ اسلاید بعدیمون. پس صفحات روز میخوام، پس صفحات رو یاد گرفتیم. یک صفحه خواهم. یک صفحه ساجیتال داشتیم، بدن رو به دو نیمه راست و چپ تقسیم میکرد. یک صفحه کورونال داشتیم، بدن رو به دو نیمه قدام و خلف تقسیم میکرد. و یک صفحه هاریزنتال، بدن رو به دو نیمه فوقانی و تحتانی تقسیم میکرد. بچه ها این صفحه ها خیلی مهمن، فوق العاده مهمن، قرار بر اساس این صفحات خیلی حرف بزن. این نما باز نمای بهتریه، باز با شکل سبعودی. شما اینجا حالا با رنگ سبز آبی صفحه کرونال رو میبینین، با رنگ بنفش صفحه ساجیتال رو میبینین که بدن رو دو نیمه کرده، و نهایتا صفحه با رنگ زرد شما صفحه هاریزنتال رو میبینین. خب حالا اصطلاحات موقعیت رو بحثش وقتشه که بررسی بکنیم. اولین گروه از اصطلاحات اصطلاح سوپریر و اینفریر، به معنی بهتر بالاتر و پایین تر باید معنی کنه، اما خب روتین تو کتب شما به معنی فوقانی و تحتانی. نکته اولی که باید در مورد اصطلاحات موقعیت خدمت شما بزرگوارا بگم این موضوعی که خب ما داریم میگیم موقعیت، موقعیت نسبت به چی؟ نیاز به سنجش داره. اصطلاحات موقعیت غیر از یک استثناء که جلوتون میگم همه نسبت به دو ساختار سنجیده میشه. مثلا یعنی چی؟ من بهتون میگم سبزوار نزدیکه، به چی نزدیکه؟ از کجا نزدیکتره؟ و هم میگم سبزوار و مشهد نزدیکتره. درست شد؟ کافیه؟ به نسبت به چی؟ میگم من میگم نسبت به تهران به مشهد نزدیکتره. یعنی دو تا ساختار رو بر اساس یک معیار میام بررسی میکنم کدوم نزدیکتره. در مورد سوپریر به معنای بالاتر و اینفریر به معنای پایینتر، حالا روتین به معنای فوقانی و تحتانی معنی میشه. هم همیشه خوب بعدا مثال بزنیم.
مثلا من بیام میگم شونه موقعیتش نسبت به کف دست سوپریره، شونه میشه چی؟ سوپریر. چرا سوپریر میشه؟ خب بالاتره دیگه، اینجا بالاست دیگه، اینجا هم پایینه، پس شونه نسبت به کف دست تو این حالت موقعیت آناتومیک سوپریر. اوکی خب باش، اما دقیقا همین کف دست باز نسبت به کف پا باز موقعیتش میشه سوپریر. میبینید کف دست دو جا تغییر میکنه، بستگی داره نسبت به چی بسنجیم. من اگه کف دستمو بیام نسبت به شونم بسنجم، خب میگم چی؟ پایین تره. اما اگه همین کف دست رو بیام نسبت به کف پا بسنجم، میگیم بالاتره. این رو ما در مورد همه اصطلاحات پوزیشن داریم، الا یک مورد استثناء خاص که من خدمتتون میگم. پس چی شد؟ سوپریر به معنای فوقانی، اینفریر به معنای تحتانی. وقتی اینها به کار برده میشن که دو تا ساختار در مقایسه با هم به کار برده بشن. خب بریم اسلاید بعدی. حالا واقعا تو دنیای واقعی آناتومی از این اصطلاحات چطور استفاده میکنن؟ نگاه کنیم. خب این اصطلاحات طولانی هستند و اصطلاحات لاتین رو معمولا میشکنن و کوتاه میکنن. در کلمات این فرم شکسته ای که استفاده میشه اصطلاحا بهش میگن کامبینیشن فرم یا شکل اتصالی کلمات که از زبان پیش احتمالا استاد شموسی باهاتون کار کرده باشن. فرم اتصالی سوپریر میشه سوپرا، خب، و فرم اتصالی اینفریر میشه اینفرا. اوکی خب، حالا استخوانی در جلوی گلو قرار داره، ما به این استخوان میگیم استخوان هایوئید. حالا هایوئید معنی داره، حالا بگذاریم. به این استخوان میگیم استخوان هایوئید، هم اینجا در این تصویر داریم و هم در این تصویر. اطراف این استخوان عضلات مختلف توسط عضلات مختلفی فرا گرفته شد. خب حالا ما نیاز داریم این عضلات رو طبقه بندی کنیم. اینها اومدن، دانشمندان آناتومی اومدن از استخوان هایوئید رو معیار قرار دادن و این دو گروه عضلات رو با همدیگه مقایسه کردن. یعنی گفتم اون عضلاتی که بالای استخوان هایوئیده ما بهشون میگیم عضلات سوپراهایوئید، و اون عضلاتی که پایین استخوان هایوئیدن بهشون میگیم اینفراهایوئید. در مقایسه با چی؟ دو تا گروه عضله داریم با هم دیگه مقایسه میکنیم. معیار مبنای ما، خط مرزمون استخوان هایوئیده. میگیم اونهایی که بالای اینن میشن سوپراهایوئید، اینهایی که پایین اینن میشن اینفراهایوئید. مثل علی آباد اولیا و علی آباد سفلا، پایین شهر بالا شهر. یعنی اصلا مقوله پیچیده این کلمات نیست و با همین منوال یاد بگیریم خیلی راحت آموخته میشه. خب اسلاید بعد میرسیم و بررسی میکنیم بحث انتریر و پوستریر. نگاه کنید صفحه کرونال که خدمتون گفتیم مثل یک تاجی میاد میشه و بدن رو به دو نیمه قدام و خلف تقسیم میکنه. قدام اصطلاح لاتینش میشه انتریر و خلف اصطلاح لاتین میشه پوستریر. اما اینها هم به معنای بهتر انتریر رو بگیم قدامی تر و پوستریر رو بگیم خلفی تر، چون اینها هم مثل باقی اصطلاحات پوزیشن در مقایسه با هم به کار میرن. یعنی چی؟ یعنی مثلا یک مثال خیلی ساده و عادی، حالا من اصطلاحات آناتومی فعلا استفاده نگرم، فعلا تو فاز دست و شونه و گوش و دماغ اینا، ولی کلاس که شروع میشه دیگه مثلا من نمیگم بینی، دیگه مثلا میگم استخوان نازال. خب هنوز اول کاریم و کار داریم اصطلاح رو یاد بگیریم. نگاه کنیم مثلا بینی، خب این الان بینی، اینم چشم. قبول داریم تو این نما که از بغل نگاه میکنیم بینی از چشم جلوتره، قدامیتره دیگه، جلوتره. پس بینی که جلوتره من بهش اصطلاح انتریور اطلاق میکنم و چشم که عقبتره بهش چه اصطلاحی اطلاق میکنم؟ پوستریه. چرا؟ چون به نسبت بینی دارم میسنجم. اما اگه همین چشم رو بیام نسبت به گوش بسنجم، قبول دارین چشم انتریور میشه؟ دقیقا مثل همون کف دستی که براتون مثال زدم، اینها نسبی هم. پس وقتی دو تا ساختار رو داریم با همدیگه مقایسه میکنیم، اون ساختاری که جلوتره، به جلوی بدن نزدیکتره در موقعیت و پوزیشن آناتومیک، در موقعیت و پوزیشن آناتومیک تاکید دارم، بخاطر این گفتم این پوزیشن مهمه، در این موقعیت به جلو نزدیکتر اون ساختار، اونو ما میگیم انتریره. اونی که پشتشه و از اون عقبتر از جلو پد بعد اون اومده میشه پوستریه. اوکی همه فهمیدین؟ سوالی چیزی ندارین؟ خب مثل گویا سوالی ندارین. بسیار عالی.
اما نگاه کنین، من چرا رو پوزیشن انقدر تاکید داشتم؟ گفتم همه این اصطلاح ها وقتی کاربرد داره اون موجود و اون انسانی که داری شما بررسی میکنی پوزیشن آناتومیک داشته باشه. یعنی چی پوزیشن آناتومیک؟ یعنی دست داشته باشه، پا داشته باشه، کله داشته باشه که دستش طرف شما بگیره، طرف شما بایسته. اما شما یک توده سلولی، یک توده بافتی که تو یک مایع شناور داره میچرخه برای خودش، اینو چطور میخواد موقعیت آناتومیک بهش بدی؟ نمیشه. به خاطر همین ما در مورد جنین و رویان که به همین شکلی که اینجا هست میبینی، خب نه خیلی دست مشخصی داره، نه پای مشخصی داره، همش در حال چرخش، موقعیت آناتومیک نمیگیره، یعنی هیچ وقت رو به ما وای نمیسته. میایم و اصطلاحات معادل میسازیم. اصطلاحات یکی از دوستان پرسیدن، گفتن سه تا محور رو یه بار دیگه میگین. خب باش، اوکی، سه تا محور رو یک بار دیگه بگیم. بعد از اینکه این سفال کدال گفتم، سه تا محور خدمتتون میگم، اینجا کلام منقطع نشه. خب پس جنین یک موجود زبون نفهمه، اینطوری یاد بگیرین، روبروی ما وای نمیسته، دست و پا هم نداره. چیکار کنیم؟ میایم و اصطلاحات معادل میسازیم. خب جنین که بالا و پایین نداره اما سر و ته داره، این همه برای هممون مشخص، سر و ته داره، پشت و جلو هم داره. خب اون اون ساختارهایی که به سر نزدیکه، این سرشه، این هم دومشه. اون ساختارهایی که به سر نزدیکترن اصطلاحا میگیم سفال. سفال اصلا کلا به معنای جمجمه، سری و این معناست در لاتین. اون ساختارهایی که به دم نزدیکترن میگیم کدال. کدال هم به معنای دومه، دومی. ساختارهای سری و دومی، اینها هم مثل جفت اصطلاحات دیگه که با هم بررسی کردیم نسبیه. مثال بزنیم، فارینکس یا حلق جنینی نسبت به استامک یا معده جنینی موقعیتش میشه سوپریر یا سفال؟ موقعیتش میشه سفال. سوپریر معنی نداره، شاید این جنین ما افقی اصلا اینطوریه، خب دیگه اصلا سوپریر اینفریر باش معنی نداره. پس اون ساختار حلق و اون فارنکس که به سر نزدیکتره موقعیتش میشه سفال، و اون معده که از سر دورتره و به دم نزدیکتره در عوض موقعیتش میشه کدال. میتونیم به سوپریر اینفریر هم بگیم، اما در جنین بی‌معنیه، دقیقا معادل سوپریر اینفریره. اون ساختار دوباره تکرار میکنم، ساختاری که به سر نزدیکتره، نگاه کن، این که به سر نزدیکتره بهش میگیم سفال، و اینه که از سر دورتره و در عوض به دم نزدیکتره بهش میگیم کدال. اوکی، خب این سفال و کدال شد. یه نکته ریز کوچولوی دیگه بهتون بگم. خب تصاویر جنین شناسی همیشه در تمام کتب و تصاویر آناتومی همیشه به شکلیه که سوپریر در بالا قرار میگیره، اینفریر در پایین و قدام در جلو. تصاویر به این شکل، حالا جنین شناسی معمولا به همین شکل. اما حالا آناتومی اندام و ساختارهای دیگه رو خب بعد اونجا مفصل بررسی کنیم، اونجا خیلی پلاتوها متنوع و تصاویر گرفت، اما جنین معمولا به همین تصاویر کشیده میشه که بالا سرش، پایین دم میشه و شکمش قدام و پشتش خلف. بریم سراغ یک جفت اصطلاح دیگه همون، اصطلاح ونترال یا شکمی معادل با انتریر، و اصطلاح دورسال یا پشتی معادل با پستری. خب ونترال این شکمی یعنی چی؟ با هم دو یک لحظه فکر کنید، الان حتما حرفه ای شدین و الان خودتون میتونید اصطلاحات برای خودتون معنی بکنید. شکم جنین کجاست؟ اینجاست شکمش. اوکی، پشتش هم اینجاست دیگه. خب ساختاری که به شکم نزدیکی میشه ونترال یا دورسال؟ میشه ونترال. فرض کنید این کبدشه، این کبد این کوچولو موچوله. خب کبد این جنین کوچولوی ما به شکم نزدیکتر یا پشت؟ به شکم نزدیکتره، پس این میشه ونترال. حالا معدش چی؟ معدش به شکم نزدیکتر یا پشت؟ به پشت نزدیکتره، پس این میشه دورسال. میبینید هر چی ساختار به شکم نزدیکتر باشه خب میگیم ونترال، هر چی ساختار به پشت نزدیکتر باشه میگیم دورسال. خب اینم براتون حل شد. خب در مورد ساختارهای جنینی، در مورد پوزیشن های جنینی و موقعیت آناتومیک جنین که سوالی نداریم. برم دوباره یک دور دیگه سه تا محور رو بکنیم. یکی از بزرگوارا داره تایپ میکنه، تا وقتی که دوستمون داره تایپ میکنه من بیام و به شما محورها رو مثل که چه؟ آره، این محورها رو سوال داشت، الان میخوام همونا رو بگم خدمتتون.
خب بیایم محورها نگاه کنین. ما گفتیم ما همونطور که در مختصات محور داریم در بدن انسان هم با همدیگه محور داریم، اوکی؟ خب اما چون سه بعدی بدن انسان، ما تو علم آناتومی فضامون یک فضای سه بعدی، بله کلاس زفت میشه، فضامون یک فضای سه بعدی، بخاطر دیگه خط نداریم، صفحه رسم میکنیم. خب حالا ولی شما میتونید به راحتی کارتون خط فرض کنید، اما بیان بهتر صفحه است. نگاه کنید اگر من بیام یه خطی رسم کنم از بالا تا پایین که بدن به دو نیمه مساوی تقسیم بگیرد، دقیقا به همین شکل به دو نیمه راست شب، نگاه کنید این خط از وسط من نصف کرد، نیمه راستم و نیمه چپم، دو نیمه بالا مساوی، اصطلاحا میگن دو شقه کردن، اصطلاح روتی نصف کردن، دو نیمه کاملا مساوی و یکسان متقارن. این صفحه و یا این خطی که داره آدم به دو نیمه راست و چپ تقسیم میکنه صفحه یا خط ساجیتال. اما حالا بیایم و جهت رو عوض کنیم، صفحه و خط دیگه که عمود بر این صفحه ساجیتاله که بدن رو به دو نیمه قدامی و نیمه خلفی، خلف رو دیگه نمیبینید، خلف میشه نقطه چین شده این پشت، به دو نیمه قدامی و نیمه خلفی تقسیم میکنه. این صفحه میشه صفحه کرونال. چرا بهش میگن کرونال؟ چون مثل یک تاجی میاد بر روی سر آدم میشینه. حالا تو با تاجای مردونه مقایسه نکن، تاجای پادشاه، مثل تاجای خانوما که قشنگ اینطوری به همین حالت میاد قرار میگیره، اونجوری در نظر بگیر. میاد و این صفحه ما رو به دو نیمه قدام جلو و خلف یا همون عقب خودمون تقسیم میکنه. صفحه هاریزنتال هم آدم رو به دو تیکه بالا و پایین تقسیم میکنه. یعنی مطلب خاصی نداره. جواب سوالتون گرفتین؟ متوجه شدین؟ امیدوارم که متوجه شده باشین. پس صفحه که بدن رو دو نیمه راست و چپ کرد میشه صفحه ساجیتال، بدن رو به دو نیمه قدام جلو یا همون جلوی خودمون و عقب و خلف یا همون خلف خودمون تقسیم کرد میشه صفحه کرونال، و صفحه هوریزونتال هم که بالا و پایین. خب بریم و به ادامه بحث رو پردازیم. نکنین این اصطلاح ها رو که یاد بگیرین واقعا وقتی آناتومی رو شروع میکنین براتون لذت بخش میشه، میفهمین زبانشون و باهاتون حرف میزنه. گفتن یه بار دیگه هر سه رو، خب نه دیگه زیاد تکرار شد، در انتها حالت باشه چشم تکرار میکنه. حالا میتونین ویدیو ضبط شده رو نگاه کنین چون وقت کلاس داره میره. اصطلاح سفالوکودال رو گفتیم و حالا میرسیم. نگاه کنید این باز یه پوزیشن آناتومیکه. خب دقیقا در مقابل ما واستاده، کف دستاش به طرف ما که حالا نکشیده جلوی تصویر و داره به ما نگاه میکنه که با سرش دیده نمیشه، مهم اینه که قفسه سینه هم طرف ما. حالا یک دستاشو بالاتر گرفته و دارم میگم پوزیشن های مختلفی میدم، پوزیشن نرم و نرمال همون پوزیشن اول. خط ساجیتال رو یادتونه، ساجیتال یه بار دیگه با هم دیگه مرور بکنیم، چه خطی بود؟ و چه صفحه‌ای بود و بیان بهتر؟ صفحه‌ای بود که بدن رو به دو نیمه راست و چپ تقسیم می‌کرد دیگه. نگاه کنین همین صفحه بنفشه بدن رو دو نیمه راست و چپ تقسیم کرد، دو شقه کرد بدن. اوکی قبول دارین اینجا روی بدن میاد یه خطی میندازه؟ نگاه کنین دقت کنین، اینجا بنفش‌تر یه خطی انداخت دیگه. اوکی من این خطه رو اینجا تو این تصویر رسم کردم، این خطه که دقیقاً ساجیتال میل از وسطش رد میشه به دو نیمه راست و چپ ایجاد. حالا اگر ساختاری بر روی این خط قرار داشت بهش میگیم مدیان، بدون کوچکترین مقایسه، این همون استثنایی که گفتم، یعنی هر ساختاری تو هر جای بدن بر روی خط تقارن بدن که بهش میگیم خط مدیان، آخرش نون داره، خط مدیان، اینجوری یاد بگیرید، تقارن نون داره، مدیان نون داره، هر ساختاری که بر روی خط تقارن بدن قرار گرفت ما بهش میگیم خط، میگیم موقعیتش مدیانه، روی خط متقارنه. یعنی چی؟ یعنی الان جناق رو در نظر بگیرین، استخوان جناق اینجاست، خب دقیقا بر روی این خط مدیان قرار داره و ما بهش میگیم موقعیتش مدیانه بدون مقایسه، یعنی با هیچ چیز دیگه نیاز مقایسه، این تنها استثناء استثناءات، فقط یک شیء روی این خط باشه کافیه که بهش بگیم. بحث بعدی، مدیال و لترال چیه؟ مدیان، مدیال، لترال، تقارن یادتون بمونه، خط وسط
که دو تیکه کردن به تریاد. حالا دوباره یک معیار میزانی مساحت مثل باقی ساختاری که به خط تقارن بدن نزدیک، و هر ساختاری که خط تقارن بدن دورتر چه میشه مطلقا، یعنی تنها یا مقایسه دیگه، من باید نزدیکتر به خط وسط، درسته؟ فقط تنها استثناء مدیانه که اصلا هیچ چیز مقایسه ای نیست. یعنی من باید حتما بگم، یعنی مثلا مدیال معنی نداره، باید بگم نیپل نسبت به چی مدیاله، یا میگم نسبت به صورت مدیال نیپل، یا مثلا سر پستان به خاطر این که کمتره. چرا بازو لترالی؟ چون فاصلش از خط، وقتی ما دو ساختار رو با هم دیگه مقایسه کردیم مثل نیپل، مثل بازو به خط وسط یاد میشه مدیال لی داره خط وسط میشه اوکی، مدیال رو دارجی معنی میکنیم، مدیان اصطلاح خاص صد مثلا، ولی در کتب اگر دیل داخلی یا اپیکوندیل جلوتر هم بهتون میگه اصلا نوشته ای خط وسط نزدیکتره، اپیکوندیل خارجی اون که از خط وسط دور، مثلا فلان چیز مدیان، نمیخوام مثال بزنم گیج بشه وسطه. یه مثال دیگه بزنیم و این بحث رو نگاه کنین، این یک نمایی که من دارم بگیرم، میام و از صفحه کرونال، صفحه کرونال چه میشد؟ من به دو تیکه جلو و عقب تقسیم میکرم، برش میزنم، پشتشو بر میدارم، خلفشو دیواره داخلی شکم. یعنی چی؟ یعنی فرض کنید این دیواره داخل معده و کبد نشستم، دارم به داخل شکم نگاه میکنم، یعنی آقا معده که چشم داشت شکم دوربین من، همین چیز دیده میشه. فرض کنید من الان نشستم جای معده، همین چیزی دیده میشه، این دیواره داخلی، کلمه داخلی رو میارم به معنای مدیال نیستا، یه فارسی دیگه، فارسی اختلال داره، از داخل دارم به نشستم. سه تا چین اینجا ما میبینیم، یکی چینی که اینجاست، یکی چینی که یک راهنمایی توی موقعیت آناتومیک، من یک راهنمایی میکنم، این خط مدیان. اوکی، خب میام شروع کنیم، میخوام یعن مدیال لترال نام گذاری کن برای این چین، روی خط وسط پیدا کنین، اینه اینه یا اینه، بگو متوجه میشه این چین روی خط وسط، پس من این فولد چین میشه فولد، مدیان رو بهش میچسمونم، اسمش میشه مدیال انشاد آناتومی ابدامین، بخونین همینه، خط وسط قرار داره بر روی خط تقارن بدن قرار داره، بر روی خط میشه مدی تقارن مدیان. یک سال نیاز بود با مقایسه کنم؟ نه، روی خط وسط معیار تعیین میکنیم، نیاز نیست با چیزی مقایسه کنیم، مثلا مثبت منفی داره، به خاطر همین برای ساختارهای بر روی خیکی نداره، روی مبدأ. خب بریم سراغشون نزدیکتر، من حالا این مقدار بلد نیستم، برای خودم فلش بکنم فاصله هاشو ببینم. سلاید قبلی گفتیم ساختارهای با هم مقایسه کنیم، اونی که به خط وسط نزدیکتره چی میشه؟ مدیال. من با ام نزدیکتره میشه چی؟ میشه مدیال. کدوم چی؟ پس این رو من چی میگم؟ میگم مدیال فولد چین داخلی.
و این چیزی که از خط وسط دقت کردین، این دو طور با هم مقایسه، با هم گفت این مدیال و این یک مقدار این تیکه سختتر شد احتمالا براتون. سوالی که نداریم بریم سراغ ادامه مطلب. بریم سراغ ادامه. اما پروگزیمال و دیستال، برای اینکه بفهمیم یک مقدار من موقعیت آناتومی رو براتون یک ذره تغییر میدم، میگم بیام سناتومی داریم واسه استلاک برای فهم بهتر شما. صلیب شبیه به یک صلیب شده. تو این حالت ما یک اسم تعریف میکنیم کنم پروگزیمالیست ها اصطلاح اندامیه، بیشتر در مورد اندام ها داریم. میگیم اون بخشی از اندام که بریشه از اندام که به ریشه اندام نزدیکه. ریشه اندام یعنی چی؟ یعنی من اگه اینجا مثلا میام اینجا قبول دارین ریشه اندام، یعنی اون جایی که اندام زده دستم ازش زده بیرون، دوران جنینی جوانش تشکیل شده زده بیرون، از زده بیرون میشه ریشش. اوکی، اون سیکتره ما بشیدیم پروگزیمال. الان مثلا بازو نسبی اندام نزدیک داره سخت میشه یاد بگیم که به تنه اون تیک سریبی دیگه. شما ممکنه بگید دسته ما بقل چسبونم همش به تنه نزدیکه، خود از هم باز بکن. بازو نزدیک کف دست پروگزیمال، کف دست میگم دیستال. اینها هم از اصطلاحات نسبیه، این دو تا ساختار هم ممکنه بگیم کف دست نسبت به نوک انگشت پروگزیمال. آفرین، درسته درسته. این دو ساختار پست ما شناسی شو بردیم. من تنه رو بخوام رسم کنم، تنه اینجا اینطوری این شکل میشه، این شونه که مثلا اینجا مثلا میشه پروگزیمال، کف دست ماست که معمولا با ریشه یاد بگیریم به چون داخل احشا هم یه مقدار پروگزیمال اندام، توی اندام به کرات شما استفاده پروگزیمال و دیستال رو میبینید. یک تصویر زیبا و آرامش بخش از مجسمه مسیح در شهر ریو نداریم، این حالت صلیبیه. اینجا کارج مجسمهشون ساختن و ایستادن، کف دستشون دیستال یا پروگزیمال. دوم به نظر دام کامل مشخص پروگزیمال. زرنگ باشن باید الان بپرس نسبت به چی داریم کف دستمونه. دارم میگم کف دستو. خب پس کف دستشون در نسبت به شونه دیستال و شونه میشه نسبت به هم سنجیده. خب خط مدیانش رو بکشیم، خط مدیانش میشه این. یک آدم رو بخوام دو تیکه متقارن تقسیم کنیم، راحت متوجه میشه یه چیز سختی. خب اینم که خدا روشو متوجه شد، میگه حالت واسطانه در اندام فقط با پروگزیمال و دیستال میتونیم بحث بکنیم و اصطلاح واسطانه توی مجامع علمی چون اصطلاح علمی ذهن راحت برای راحت تر شدن شما بس در احشا چطور میشه؟ نگاه کنید در ساختارهای دوران جنینیشون رو در نظر میگیرن. خب مثلا لوله، یکی لوله کشیده میشه و ادامه پیدا میکنن، اون تو احشا به این شکل گیج بشن، معمولا موزیکتر میشن مثلا پروگزیمال و ساختارهایی به انتها میرن دیستال میشه، ولی باز مقدار متفاوته. این تو آناتومی الان چون شما کامل ابدامن نخوندین فوند میتاپ نمیدونین چیه، خب این مقدار سخت میشه براشون. خب اینترنال مشخصه، اینترنال به معنای داخل و
موقعیتش نسبت به قلب، همین عروق روی سطح قلب موقعیت نسبت به چتر ناله. ما این کار نداریم، خیلی اصطلاح زایه‌ایه. اینها رو میشکنن، اینترنال رو میشکنن و اصطلاحی ازش میسازن به نام این میسازن، اینترا میسازن. وقتی جایی که درام را آخرش آ داره به معنای داخله، وقتی معنای داخل شکمیه، در مقابل اینترا، در مقابل شو به شدت اشتباه میکنن. کلمه اینتر هست به معنای اینترمدییت. کلمه اینتر مثل کلمه اینتر ایال، اینتر به معنای جوینت یا مفصل، بین مفصلی، اینترا به معنای داخل، ای داخل شکم ای. پس یادتون باشه اینتر به معنای بینابینی هست. چطور شد اینجا آتر به معنای شریان نشد؟ کلمات شبیه زیاده. بیایم کلمات شبیه آت رو با هم دیگه هم زیاد دانش رو توش میمونم. خب ما یه آرت داریم، حالا بگیم بهتره، به معنای جوینت یا مفصله. این بردیم اینتر به معنای بین، آت معنای مفصل، یا به معنای آرت کامپلیشن فرم اتصالی، فرم شکل هست و به معنای شریانه. چه کلمه ای داریم؟ اینترا آرتری. اینترا به چه معنایی بود؟ معنای داخلی یا وسط شریان معنی نمیده. اینجا اینترا به معنای داخله و اصلا اینتره. اینترا آرتری آل، داخل شریان. پس این اینتر چی شد؟ اینتر یه بار دیگه اینتر چی شد؟ میخوام یادتون بمونه اینتر به معنای اینترمدییت یا بینابینی، آتر به معنای و آرت به معنای شریان، اینتر هم به معنای داخل. باید بگیم داخل شریان. وقتی میگم اینتر آتریال چه به معنای کلمه دیگه ای داریم نام آتر، که برابر است با شکسته شدن، شکسته شده کلمه آتریوم. وقتی ما کلمه اینتر آتریال رو استفاده میکنیم به معنای اینتر چی بود؟ اینتر چی بود؟ اینتر بینابینی بود، دهلیزی. اینتر اینتر میدیت بینابینی، اینترا داخل، اینترا ابدومینال. و الان اگه اینجا اصطلاح اینترا آتریال رو به کار ببرم یعنی چی؟ کاش الان کلاس حضوری بود، مزدتون بازخور میگرفتم. اینترا آتریال به معنی هستش. خب بزیم کلمه اینترا، من کلمه اینترا آتریال رو به کار میبرم، اینترا آرتریال به کار نمیرم، نمیبرم. اینتر آرتریال داریم به معنای بین دهلیزی، یک دونه داریم به معنای داخل دهلیزی. مثلا اینترا آتریال میبرم تو قلب انشالله. یه بار دیگه مرور بکنیم، اینتر آتریال معنای تی اچ معنای چی هست؟ تی خالی به معنای دهلیز هست و شریان معنی میده. خب حالا بعضی دوستاتون میگن خب خواهید شد. یه بار دیگه با هم دیگه مرور کنیم، فقط تساوی با تی اچ معنای جوینت، خالی معنای دهلیزه.
آرت معنای آرتری باید حفظ بکنین، رمز خاصی داره بعد اگه برای خودتون. میریم سراغ مربوط حرکت هم بزرگ رو. من توی زمان کم واقعا نمیم دو سه بار سعی میکنم تو بکنم تا متوجه بشم، متوجه نشدی بعدا خواهد شد. سراغ اصطلاحات موشن. اصطلاحات موشن دوباره ما میگم و سری حرکاتی در صفحه ساجیتال اتفاق میفته، حرکت در صفحه رو که این حرکتی انجام میشه طول و عرضش در جهت طول عرض همین صفحه است، در عرضش در جهت صفحه کرونال و غیره. حالا این بحث مدام مقدم. اولین حرکتی ما خدمت بگم پروانه زدنه، خیلی باهاش آشنا هستم. اما توی آناتومی میخوایم بهش که وجود داره بزرگوارا این حرکت دقیقاً با پروانه زدن رسالت خبردار باز بشه و بیاد به کناره ها، رسالت خبردار دست بالاتر و این حرکات اصطلاحاً به بیان بهتر اتفاق بیفته. یعنی دست جلو عقب نباید لغ بخوره، میاد بالا تا اینجا و با چه بسا بالاتر. اگر دست بیرون باز شد، به بیرون باز شد کار می‌داریم، به داره ابداکشن، بیرون هم به داره و بیرون هم به داره. پس هر وقت من گفتم دست فلان عضله فلان ساختار دست رو ابداکشن کرد، یعنی خبردارش کرد مثلا. خب حالا حتما نباید خبردارش من یک کنه، می‌بینی که یه مقدار به بیرون به شکل حرکت پروانه بیرون بگیره بازش بکنه، میشه بیرون باز میشه، به جلو عقب نمیاد، داره به بیرون باز میشه و حرکت پروانه میشه. خب دست رو باز کردیم، حالا به داخل بیاریم، ده داریم درسته؟ پس ابداکشن دست رو به بیست رو به درون میاریم و میبندیم. خب بریم سراغ گروه. پس این حرکات داره در صفحه کرونال اتفاق میفته، دست رو وقتی داره بیرون باز میبینیم، ابداکشن انجام میدیم، حالت پروانه زدن هم جلو عقب لغنه. اگر دست پروانه باز شد، حالا میخواد بگیری ببندیش، شنده داره داخل کردن دست، در اون آوردن دست اینطوری در یادتون را. خب حرکت بعدی حرف بزنم فعلا، نگاه کن این چه صفحه مگفهیه، داریم این بغل نگاه میکنی تا قاچ قرار بود تقسیم کنه صفحه ساجیتال. حرکاتی که در این فلکشن اکستنشن این حرکات تحت عنوان دمبل زدن بشناسید، وقتی که شما دمبل میزنید میکنید، وقتی دستتون رو خم میکنید به شکلی که انتهای دست داره تحت نزدیک بدنتون میشه، دست منو دارم میشه، من بهش میگم چی؟ بهش میگم فلافش انجام بدم، این انتهای دستم رو بیام و کنم از بدنم، از سر مستنشن. در مورد پا چی؟ پا بالعکس به این عقب خم میشه دیگه، این وقتی پا داره خم میشه به طرف باتوک باسن یا اصلا اندام نزدیک این فلکشن، اگه باز پا دوباره باز بشه طرف بیرون بهش میگه پروانه زدن، ابدوکشن دمبل زدن چی بود؟ بازی بعدی که قرار بهتون یاد بدم پروانه زدن با هم دیگه یاد گرفتیم، ابداکشن بود، ابداکشن یه دون دمبل زدن با هم دیگه کار کردیم. گفتیم وقت انتهای اندام چه پا چه دست داره نزدیکت میشه، حالا بیا کباب ببر.
نون بیار کباب ببره کار شما که دیگه، اما دیگه شما توالت موقعیت آناتومیک الان هست. من کاری میکنم، میام پشت دستم به شکلی که فقط مفصل مچم داره تغییر وضعیت میده و دستم نمی، فقط مچ داره لب میخوره. این کف دستم نشون میدم، اصطلاحا سطح پرو رو به شما پرو بهش میگیم پرونیشن. من پرونیشن انا. حالا دوباره برگردم کف دستم رو نشون بدم، این حرکت میشه. پس اگه کف پشت دستم به شما نشون دادم اینجوری، دستم به شما نشون دادم میشه سوپینیشن. اصطلاح آناتومی پوزیشن آناتومی باز بخوام براتون تعریف. پوزیشن آناتومی دست هر چیزی بود، کفش دیگه طرف تصویر بود دیگه، میگیم دست در هر جا که دیدین گفت دست داره حالا سوپانی، یعنی کف دست داره میبینیم، تمام شده دست داره میبینیم. خب داریم بپرسیم اینجا که بریم ادامه. خب یه بار دیگه با هم دیگه بازی ها رو تمرین کنیم. پروانه زدن چی بود؟ من چیکار کردم؟ دست نماز زدن خبر بازش کردم. چیکار کردم؟ من پروانه میزنم دیگه. فی کورونالی پس حرکت باید ابداکشن و ادداکشن باشه. درو پروانه زدم تو صفحه کورونال شد ابداکشن ادداکشن. فرق ابداکشن و ادداکشن آوردم بیرون میشه ابداکشن، آوردم درون میشه بیرون میشه ابداکشن، آوردم درون میشه میزنم. حالا که دمبل میزنم دارم چه کار میکنم؟ خدا دارم دمبل میزنم، دارم وقتی دارم دمبل میزنم دارم چه کار میکنم؟ حرکت میکنم صفحه ساجیتال حرکت میکنم، من داره دست اون صفحه حرکت دارم فلکشن اکسته فهمم انتهای اندام داره میرسه به نزدیک بدن، انتهای اندام داره دور میشه از بدنم. بازی دوم رو انجام نمیدم، اونم زدیم. حالا نوبت چیه؟ نون بیار کباب ببر بگیم بعد فکر کنیم. خب حالا پشتشو به شما میکنم، شد پرانیشه، دوباره برش گردونم کفشو به طرف شما میکنم. دست من در حالت سوپاینه، کف دست کشکه من داریم میبینیم. خب بچه ها دارم حرکت میکنم. پرسته واسه همین همیشه برای تریسپس اکستنشن داریم. خب الان من برای این مطلب توضیح، بله اندام ها اکستنشن تعریف میشه چون اندام به طرف پشت خم میکنن، برای عضلات جلوی اندام به طرف جلو خم میکنن. یعنی چی؟ یعنی مثلا عضله من اینجا جلوی دست خم کنه، نه دیگه، این از اینجا که میکشه اندام فقط به جلوی دست دیگه میکنه. نکته ای که وجود داره دوستان کوچولو اشاره کرد، نگاه کن موقعیت عضله اگر خوب حرکاتو بفهمین قشنگ رو فلکشن درست عضلات پشت اندام همه اکستنشن به همین شکل میتونیم تعبیر بکنیم و تفسیر بکنیم. خب البته این مطلبی مهمه که اینجا جنبندی حرکات دیگه، مثلا نگاه کنید حرکت خب چیزی نداره دیگه، این در طرف دست نیجوری تاب بدین حرکت بدین و اصطلاح دیگه که اینجا خودتون میتونید بخونید از فلکشن و اکستنشن، اکستنشن ابداکشن ادداکشن در مورد اکثر مفاصل تعریف میشه. انگشت ها هم میتونن ابداکشن ادداکشن مثلا با چه شکلی میشه این انگشت ما بگیم صفحه کرونالش رو رسم بکنین. خب اینها انگشت ها ادداکشن تو انگشت چجوری میشه؟ اینها با هم دیگه نزدیک هست دیگه، جداگونه با هم دیگه صحبت وارد بحث آنو تو سرگرد. خب
اومدیم و اصطلاحات یاد گرفتیم. نواحی بدن رو بزرگ رو بشناسید و حتما مسیر رو اگر یاد بگیرید یک درصد بالایی از کلمات میشه. مثلا قفسه سینه ما سترال میشناسیم، عضله که در این سینه وجود داره و باعث میشه به خصوص عضله پکتورال، عضله داره بهش میگن عضله سینه یا لاتینش میشه پکتورال. در شانه زایده وجود داره اونم زایده یا آکرومیال. در گردن که ما باش میگیم سرویکال مهره های وجود داره اونها. در ناحیه کوبیتال این قسمت جلوی این فرو رفتگی روش میگه فرو رفتگی کوبیتال، مثل مثلا علی آقای هست دیدین، مثلا بعضی موقع مثلا میگه این مثلا فلانی اهل کجاست، مثلا محمد کرفری کوبیتال، کفری که اهل منطقه کوبیتال اومد داستان. سر ساختارها میگم علم آناتومی آپدیت خیلی خوب شد که اینطوری شد. مثلا اینجا ما که میگیم اینگوینال کشانران یک رباتی وجود داره دقیقا نام ربات اینگوینال، میخواد این کلی اسم یاد بگیره این 10-12 تا اسم رو یاد. مثلا میدونید آقا شما اینجا یک حفره وجود داره، حفره که اسم عجیب غریب حفره کجاست تو مشتر. خب پس این مناطق رو یاد بگیم تو جزوه که بهتون میدم هست این تصویر. عزیزان سوالی ندارم. یازده دقیقه ایشالله تو شیش و نیم بتونیم تموم کنیم. بله بله نکنم بعد کلاس تمام شد توی چیزم پرسیدم بود دیگه خدمتون جزوی اصطلاحات تقریم که ما امروز نهایتاً شاید نزدیک 100 اصطلاح هم بررسی میکنم، ولی اون اصطلاحات کامل تره رو شما میتونین از اونجا مطالعه بفرمایید. فقط این نکته که من خدمتون بگم برای جلسه فردا شب در نام اکانت عنوان گست وارد میشین بنویسین. اگر کسی مثلا از جلوی خوبی نداره مجبورم ریموف کنم، چون از رسم سایلی هست هم دانشگاه هست هم ما باید رایت فرمایی استراکچر یا اصطلاحات مربوط به ساختار. تو ساختار هم در مورد صحبت کنم اصطلاح کندیل هست. چیزی تعریفش معلوم بشه زده بیرون گرد و مفصلی، این برجستگی زده بیرون چی؟ این در مفصل داخل روش غضروف کشیده این برجستگی داره، برجسته است گرد و مفصلی بهش ما میگیم کندیل. بالای این کندیل ها یک برجستگی دیگه داریم، برجسته است و گرده اما مفصلی بالا کندیل. بالای کندیل چی میشه؟ ناحیه اپیکاستر بالا میده. این هم که کندیله قبلا میل برجسته که بالای کندیله. بله خیلی راحت برنگ بالای کندیله میشه کندیل. چه جلسه فردا شب قرار نحوه مطالعه آناتومی رو خدمتتون بگیم، با اینکه علوم پایه چیز به چجوری برای آناتومی کلا چی بخونین، اطلس نتر بخونین، اطلس گری بخونین، باف چی بخونین و غیره. خب پس اون ساختاری بهش گفتیم دین، اون ساختاری که برجسته بود از گردم بود ولی مفصلی نبودش گفتیم اپیکوندیل. معمولا در استخوان بازو بیشتر، تو استخوان پا متفاوت
خونها چه ساختارهایی رو میبینیم ما دیگه ما تو استخونها چیزی تحت عنوان تیغه ستیق یا کرست داریم. ستیق الان تکرار کردم. مثلا این نما چه نماییه؟ فرض کنید من جمجمه نگاه میکنم، مغز برداشته شده شده این نما. بذارید من براتون حالا که دیگه نگم دیگه نگاه کنیم. دست داره بیرون باز میکنه، دستو دست بغل واسطه بیرون داره باز میشه. این حرکت شد ادداکشن. حالا دوباره اگه همینو بیاد داخل ببنده میشه ادداکشن. باز کرد شد ابداکشن. اگر به ادداکشن ادداکشن تاکید دارم خاطر اینه که سال بیاد. خب اما بعد یک دونه فلکشن هم با هم دیگه بریم ببینیم. عضلات دارم تشخیص میدم حالا انشالله انفعی میشین. ما هم در خدمتون بودیم باز حالا با این اپ ها کار داریم. چه میشه کف دست میاره نزدیک بدن، خب این کف دست دوباره دور بشه میشه اکستنشن. حالا میخوایم با هم این نمایی که براتون آوردم داستانش چیه؟ بکار این جمله من میام اینو یک کات میزنم. از کجا؟ از بغل. چند ساختار میام و میزنم در کردم. بلش کنین جامون جهتی که خب نگاه کنین این نماس برش داره داره میبینین دیدین از بقیر کات کردین دقیقا همین نمایی که داره از تصویر دیگه بالاش جامون دقت بیشتری شده این نما. حالا داریم از بالا به کاسه سر نگاه میکنیم. حفره جمجمه تو سر گردن بود بیشتر در مورد صحبت میدونی تیغ ریزی وجود داره، تیغ تیزه. نه اگر حالا اساتید خدمتون بودن جمجمه طبیعی حتما یه بار دست داشتیم. این تیکری که لمس بکنید پیشونیه دیگه، نزدیک پیشونی، قشنگ نزدیک پیشونی تیزه ولی برنده نیست، در حد چاقو ولی حس میکنه تیزه. مثلا تیزه ما اصطلاحا بهش اصطلاح کرست رو اطلاق میکنیم. داره و میاد و کاسه سر، سقف کاسه سر رو هم تیکه که جدا و ادامه داره تا بالا جمجمه میاد. الان متوجه این نمانه شدن دقیق بود نمانه توضیح بدم تو سر کردن مفصل بدون شوال ترمولایتون بپو میگن چه شکلیه. الان فقط بدونید ستیق چیه. یک ستیق گرد نیست، تیزه. اینو بهش میگیم ستیق. ستیقه چاقو مثل تیغه نیست که تیزه. خب آیا کره گوشتی هم داریم؟ تو ساختارهای گوشتی هم خب میخوام این کلمه رو با دوام کنیم. خب سوپرا
یعنی به معنای فوقه، تریکل معنای بطنی، اون اولار به معنای ایه، کرستن به معنای به بالای بطنی، سوپرا به معنای بالا، کرستن به معنای تیغه، تیغه بالای بطن. یعنی چی؟ خب الان که میگه تیغه بالا دیگه، من این پایین بطن دنبال تیغه بگردم، پایین گفت اینفرا ونتریکولار، چی گفته؟ گفته سوپرا ونتریکولار دنبال تیغه بگردم، نه گفته ونتریکل، چرا دنبال تو دهلیز، گفته بطنه، بالای بطن تو این ناحیه من دنبال یه تیز گوشتی. خب دقت کنید ساختارهای گوشتی خیلی تیز ساختار نمیشه. تیزی که شما اینجا میبینید این رو ما اصطلاحا بهش اصلاح میکنیم. میبینیم من تصویر اگر جلوم بذارم رو پیدا میکنم، شما وقتی کلمات رو بفهمید دقیقا رازی نیست که آناتومی رو همه چیزش رو حفظ بکنید. بله حفظیات هم و اثر رسانی عضلات حفظی تا حدودی با لذت تمام یادش بگیرید. دقیقه دیگه خب کرستو دوباره اینجا ببینید، سوپراونت سایه انداخته جناب نتر و فالادس تصاویر که انداخته، شما ستیق فوق بطنی میبینید، ناحیه فوقانیش ستیق فوق بطنی هم میبینید. حالا اگر هم خواستیم بدین این چه نصد قلب باز کرده و اینطوری دیده قلب گوسفند برش بزن نگاه کنین جالبه. خب ناچ چی میگم؟ این مثلا بعضی ماهی چینی رو میرن جدا نل به کیشش لب پریده شده، میبینید یک دون ساختار نرم گردی مثلا تو چینی چه شکلی میبینید، مثلا میبینید آقا این گوشه چینی خیلی نرم چه پیدا کرده، اصطلاحش میگم لب پر شدن. حالا خب بریدگی خیلی قشنگ، یعنی شما ممکنه یک ساختار این یه تیکش بریدگی ایجاد شده، اون رو ما این ناچ. خب همه جدید با هم ببینیم، سوپرا استخوان کتف اسکاپولا میگیم، تو اندام دوباره اینا رو تکرار میکنی اب نداره الان متوجه نشد، فقط بعد بفهم. سوپرا معنای فوق، اسکاپولا به معنای پایین، بالا ناچ بگردم نه بیام بالا باف کنم اینجا بالاش. خب اینجا محدود کردم، میگم ناچه، ناچه گفتم با هم میایم یک دفعه یه پیدا شد، یه جا رو مخه، یه جا نگار کند، یه خیلی نرم دارم میام، دارم میام، دارم میام، اینجا بریدگی دارم قرار گرفته، بهش میگم سوپرا اسکاپولار ناچ. دیگه چی؟ اصطلاح بعدی استیاز زاویه است. قبل از اینکه اصطلاح لزه بودی هم استخوان اسکاپولار این دیگه بندازیم، دست چپ و شما استخوان اسکاپولار رو میبینید، این استخوان اسکاپولا بریدگی شده که ما اصطلاحا بهش میگیم سوپرا اسکاپولا ناچ. انگل رو توی ریاضی اول دبستان وقتی دو تا میرسن زاوی ایجاد، خب این اسکاپولا خط داره به نظر کنین شیف چه شکلیه؟ مثلث، سه تا زل داره، یک زل، یک دونه زل داخلی داره، به داخلی زدن بهش میگن داخلی به نظر تو. ببینیم با هم دوباره، من رو برگردم، این قبول دارین من اگه این خط بکشم این خط مدیانه مونه، این خط مدیانه قبول دارین؟ خب بهش این بوردر یا این کنار بهش نزدیکتر یا این کنار، این کنار دیگه درسته،
این کناری که دورتره بهش میگن لترال بوردر، سوپریر بوردر. خب پس کمپلکس ساختار مثلثی شکلی داره. خب مثلث سه تا ضلع داشت، سه تا زاویه. اسکاپولان این زاویه که این بالاست، دارم میگم بالاست، خب بهش میگم سوپریر انگل، میگم پایینه میشه سوپریر انگل. و این زاویه اینجاست یه خارجی تر میشه لترال. این یه مقدار ساده است، یه مقدار فکر بکنید مشکلتون انشاءالله رفت بشه و امیدوارم تا الان دیدن دوباره نداشته باشید. نمی کنید من دوباره اینجا لترال رو لسب کردم به نشون زاویه ایجاد شده، گفتم اینفریر انگل. خب دوباره بریم به اون نمای کف کاسه سر تا دوباره برگشتیم این نما دمون سوراخ حرف بزنیم. سوراخ های کف جمجمه مهم است و در امتحان سوال خواهد مهم تو پایم زیاد از سوال میاد. بگذاریم بزرگ چیه این سوراخه؟ خب مگنومه، فرامن مگنوم، سوراخ بزرگ. اسامی آناتومی رو معنی بکنیم خیلی اصلا میشه سختیش وقتیه که ما فارسی زمان زبانی لاتین هم نه انگلیسی جنرال با زبان لاتین قرار ارتباط بگیریم میشه، وگرنه کلمات شدت ساده است. بردستگی های گردی هست، گردن و قلوم بند نسبت بزرگ نیستن، بالای کندیل هم نیستن. مثلا بهش اپی کندیل نمیتونم بهش بگم، کندیل هم بهش نمیتونم. برجستگی دیگه که نه مفصلی نه بالای کندیل. چی خواهیم گفت؟ میگیم تو برکه توضیحات عام ما ممکنه استثناءات ریزی هم مثلا از جا داشته باشه که دیگه حالا بیس ریخته بشه و فونداسیون ذهنی از کلمات جا بشه. به این زده بود گریتر توبیکر. چرا بشه هم گریتر توبیکر چی بزرگتره؟ لسر توبیکر چون کچکتره به من میگم گریتر توبیکر چون گنده تره. استفاده باید توبروزیتی برجستگی گرد بالای کند لحن تکمه مانند ما به اینها میگیم تو بزیدی دقت می کنم. یه برجسته گرد کوچیک اومده برجسته شده زده بیرون، ما اصطلاحا بهش میگیم رادیال تو بزیدی. حالا اینکه چرا میگیم رادیال داست، چرا بهش نگفتیم توبرکل چون گنده نیست، چرا بهش نگفتیم کندیل چون کندیل نیست، برای خود چیز جداییه. پروزیتی به معنای کوچیکه و اصطلاحا بهشون تکمه هم اطلاق میشه. اما داریم ما قرار رو باشه برای اندام فوقانی بگیم توبرکل برای میشن همون توبرکل تو اندام تحتانی استنت تروکانتر. چرا؟ نمیدونم نخواستم مثل هم بشه ساختار گرد نسبتا گرد میبینین که یکیش که هست و این ساختار گرد بزرگی بشه تو برکل میتونیم بگیم مشابه تو در اندام تحتانی و در استخوان فموری همون استخوان ران بچه ها این بزرگتر دقیقه هم تو برکل هایی نمیگن گریتر تو برکل این چون کچکتر. خب استخدام بعدی که قرار روش کار بکنیم سولکوس با گروو هم معنی به معنی شیار یا تحت عنوان شیار معنی میشه و گروو هم اصطلاح بعدیمون هست تحت. هم جای هم دیگه هم در کتب مختلف به کار اون چیزی که الان تو گره من هست استثناء زبوت ها زبوت خودش ما
فوکوس رو برای مغز بیشتر، برای شیارهای مغز سولکوس رو استفاده میکنه. مثلا در خارج قرار داره، خارج نسبت به چی؟ وسط دیگه فوکوس. خب اما جاهای دیگه هم به کار میره. مثلا بله قبول، یه شیار این وسط داریم. بله اصطلاح بینابینی میشد اینترمدیت. اینتر من میگم اینتر سرکولار سولکوس، شیار بین دسته میشه، قشنگ معنی میشه. یعنی واقعا اون وقتی که اومد در آناتومی اتفاق اینتر توبرکولار سولکوس. فرق ناونام خدمتتون، خیلی فرقی ندارم، تو کتاب های مختلف جای هم به کار میرن. و مثلا با اینتر توبرکولار سولکوس فرقی نداره، به هم دیگه به کار رفت. اما معمول سولکوس تو شکنجه مغز استفاده میکنن، بیشتر استفاده هیچ عیبی نداره، از اون غلطی هم نمیگیرن. معمولا ندیدم از کسی اشتباه لغتی بگیرن، حتی غلط املایی هم بکنن مشکل نداره. اصلا ننویسین این توبرکل، بعد مثلا سول، اصلا مستر متوجه بشه. اما مثلا سولکوس رو جای گروه استفاده بکنین، مشکل تروکانتر استفاده بکنین، مشکل دیگه وقتی که تو بکنی منظور اندام اما گروه و سکوت جای هم دیگه بزنیم. گروه گفتم به معنای شیاره، به معنای ناودانه و تفاوتی نداره. خواهش میکنم مثلا دوباره اینجا باز یک شیار دیگه داریم. اینجا باز مثلا ممکنه بهش میگن رادیال گروه، جلو بهش میگفتن این ترتوب رو اینجا دیگه ای داریم غیر از اون، بهش میگن رادیال گروه. فرق زوگوار این ساختار به نظرتون کندیلی کندیل اینجا روش نکشید کنه یا نه 100% پاسی میشه کندیل؟ این چی بود؟ اپی کندیل. این چی بود؟ بزرگه دیگه، پس میشه گریت ترتوب یاد میگیری. خب فوسا این دست من صافه. خب مدار عمیق شده بهش میگه فوسا. خب فوسا حفره است. این الان در ناحیه کوبیتال شما یه فرو رفتگی میبینید، در تصویر وضوحا نکن اینجا یه فرو رفتگی ایجاد شده. خب اینو بهش میگیم چیه؟ فوساس. بهش میگیم کوبیتال فوسا. پس فوسا به معنای حفره. چون بعد میخوام ازش چیزی براتون دارم. فوسا خیلی جا داریم، مثلا این سر استخوان هیومرس یا سر استخوان سکپول نام گلینوید فوسا قرار میگیره. او یه هم ممکنه به کار داره، باز کویتی و فوسا هم جا به جای هم استفاده میشه، ولی کویتی معمولا میشه حفره‌ای که درش چشم قرار دیده در جمجمه این حفره کاسه جسی. مثلا اوربیتال فوسا ممکن در بعضی کتاب ببینید اسکاپولا قرار داره که اینجا باز بهتر میبینید. و سر این استخوان دیره بهش میگن گرینوید کویتی یا فوسا. این مقدار فرو رفته است. سینوس ها چیه؟ همین فوسا رو کف دست من گفتم دقت بکن، یعنی یک فضای مثلا شبیه به کره بسته میشه. این حفره حفره سرش باز سقف نداره، این اون سقف براش بذارم میشه. این رو بابش میگه سینوس. نکته من که میگم بسته یعنی باخهای لوله های وارد و خارج میشه الکی، اما چون میگم سقف همین فوسا یک سقف برای روش بذار مثلا بسته شده که یک دونه سقف روش
قرار گرفته و در این تصویر شما سینوس اطراف نازال و معنا بینی، سینوس هم میشه سینوس چه بینی پارا نازال رو میبینید که در عمق استوار پس سینوس شد فوسایی که سخت براش کشیده. این نمونمای لترال داریم از نمایی که داریم از بغل نگاه میکنیم فرد میشه نمای لترال. من اینجا بگیدون برش ایجاد کنم تصویر رو میبینم که اینجا شما سینوس ها رو آبی سینوس و ماگزیلاری رنگ سبز سینوس هر داره سینوس های فرونتال استفاده شده. اب نداره اسم سینوس ها رو الان متوجه آینده که سرگردن میکنه سایه هم مثلا در مورد افره چشم کار بریم. خب شما رو به خدا بزرگ میسپارم. اگر سوال روز رو ما به پایان ببریم انشالله باز فردا اناتومی درس اناتومی چند سال تا الان علوم پایه میاد چه جاهای مهم اناتومی رو بخونیم چطور یاد بگیریم کلمه اگه نفهمید مسلم اگه کلمه نگرفتیم و متوجه نشدیم خب سرچ کرده کدوم نرم افزار و این نرم افزاری که خودم باهاش استفاده میکنم بادر انشاءالله فردا در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود.